درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من بهناز هستم با پیج قلاب بافی با بهناز در خدمتتونم. برای آموزش امروزمون یک آموزش موتیف مربع ماندالایی فوق العاده جذاب زیبا رو براتون آماده کردم. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون بیاد. من از رنگ‌های استفاده کردم، همونطور که می‌بینی بسیار ملیح و رنگ‌های ملایم و شادی هستن. دیگه حالا رنگ بندی که سلیقه‌ای هستش، از هر رنگی دوست داشتید استفاده کنید. با کامای آکریل باف و قلاب شماره 3 اون رو باف زدم. این روی کار هست و این هم پشت کار. یک کار کاملا تمیز، زیبا و بسیار جذابی هست، بسیار مناسب برای کوسن، شال، مبلی، پتو، هر چیزی که دوست داشته باشید. اندازه این بافت رو هم با هم داشته باشیم. یک موتیف مربع 20 سانتی متری، بله 20 در 20 سانتی متر. ممنون میشم که کار رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم، یک زنجیره و میام درون حلقه جادویی شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 8 تا کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه کوتاه که بافتیم 1 2 3 4 5 6 7 8 میایم بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون. نخ حلقمون رو اینجا حالا کامل میکشیم. برای رج دوم دوباره با همین رنگ ادامه میدم. یک زنجیره میزنم و میام همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. روی همه پایه هام 2 تا پایه کوتاه میبافم. ما تو رج قبلمون همونطور که گفتم 8 تا پایه کوتاه داشتیم که توی این رج اون 8 تا رو تبدیل میکنیم به 16 تا پایه کوتاه. به این شکل در آخر رج 16 تا پایه کوتاه داریم. بست میزنیم به اولین پایه کوتاهمون و یک زنجیره نخم رو قطعش میکنم. برای شروع رج سوم با رنگ زردم کارم رو شروع میکنم. از فضای قبل از این دوتایی ها، از یکی از این فضاها نخم رو وارد میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم و همینجا 4 تا پایه بلند دیگه کنارشون میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 5 تا پایه بلند. خب پس 1 2 3 4 و 5 و بست میزنم به زنجیره سوم شروع رج. از اون 3 تا زنجیره ها یک پایه ذرتی بافتم و یک زنجیره برای خود ذرتی، 2 3 2 تا زنجیره برای فاصله. رو هم همون 3 تا زنجیره میزنم. حالا پایه بعدی رو نبافته رها میکنم. میام توی پایه بعد 5 تا پایه بلند میبافم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به اولین پایه بلندن. عذر میخوام. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم و دوباره بافت رو تکرار میکنم. ما توی رج قبل 18 تا پایه داشتیم، توی این رج باید 8 تا ذرتی ببافیم. یک پایه رو یعنی رها میکنیم. میایم توی پایه بعد که اینجا برای من الان پایه بستم هستش. خب بافت رو تکرار میکنم با 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 و بست به اولین پایه. 1 2 3 به این شکل این بافت رو ادامه میدیم. در نهایت 8 تا پایه ذرتی باید داشته باشیم و 8 تا فضای زنجیره‌ای.
در پایان رنج به این ترتیب ما 8 تا ذرتی داریم. 3 تا زنجیرم رو که زدم میام بست میزنم به زنجیره بالای اولین پای ذرتی و یک زنجیره و نخم رو قطعش میکنم. برای شروع رنج چهارم با رنگ صورتی کم رنگ نخم رو وارد میکنم. 1 2 3 3 تا زنجیره میزنم و همینجا 2 تا پای بلند نیمه میبافم، یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم. در نهایت 3 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 تا زنجیره برای فاصله میزنم و همینجا 3 تا پای بلند نیمه. 1 2 3 4 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم. یک ادغامی بافتم با 3 تا پای بلند نیمه و در ادامه حالا میام دور این پای ذرتی که دارم به صورت برجسته از رو یک پای بلند برجسته از رو میبافم و بافتم رو دیگه تکرار میکنم. توی فضای زنجیره‌ای 3 تا پای بلند نیمه میبافم، همه رو یکی میکنم. یک ادغامی. 1 2 3 زنجیره، دوباره همینجا یک پای بلند 3 تا پای بلند نیمه دیگه میبافم، همه رو یکی میکنم. میام دور پایه بلندم به صورت برجسته از رو نخ میگیرم و یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. ببینید به این شکل دور تا دور کار این بافت رو تکرارش میکنم. در انتهای رجمون بست میزنیم به اولین پایه ادغامی. عذر میخوام، در انتهای رنج من یه دونه پایه بلند به صورت برجسته از رو هم اینجا که بافتم، حالا بست میزنم به اولین پایه ادغامیم و یک زنجیره نخم رو قطعش میکنم. خب به این شکل. برای رج بعدی دوباره با رنگ شماره 1 بافتمون رو شروع میکنیم. از یکی از این فضاهای زنجیره‌ای نخمون رو به این صورت وارد میکنیم. 1 2 3 3 تا زنجیره زدم به عنوان اولین پایه بلندم و همینجا کنارش شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 و 5 که با این 3 تا زنجیره میشه 6 تا. 1 2 3 4 5 6 6 تا پایه بلند که بافتم. حالا دور این اجازه بدید من این نخو قطعش کنم. دور پایه بلندم بس که به صورت برجسته از رو دور پایه ذرتیم بافته بودم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم و بافتم رو درون فضای زنجیره‌ایم تکرارش میکنم با 6 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند که بافتم، دور پایه برجستم به صورت برجسته از روی یک پایه بلند می بافم و به همین شکل بافت رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. خب به این شکل من رج رو به انتها رسوندم. در آخر رجم میام بست میزنم به سومین زنجیره شروع رجم و نخم رو قطعش میکنم به این شکل. ای بابا خب برای شروع رج ششم با رنگ شماره 2 که اینجا برای من رنگ زرد هست بافتم رو شروع میکنم. ببینید روی یکی از این دسته های 6 تایی قرار هست بافتمون رو شروع کنیم. این پایه اولش رو کار ندارم، روی پایه دوم توی فضاش. خب به این شکل قلابم رو وارد میکنم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم کنار. میخوام پایه ادغامی ببافم، کنارش یک پایه بلند نیمه، هر دو رو با هم یکی میکنم، میشه یک پایه ادغامی. 1
2 زنجیره میزنم و میام این پایه رو که دیگه کاری بهش ندارم، پایه بعد رو رها میکنم در فضای پایه بعدی. پس شد این پایه رها، در فضای پایه بعدی میشه پایه سومم. 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، مرحله آخرش رو نگه میدارم، همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 زنجیره و اون رو تکرار میکنم. پایه بعد رها، در فضای پایه آخرم میام 2 تا پایه بلند نیمه میبافم، همه رو با هم یکی میکنم. ببین به این شکل من 3 تا پایه ادغام میبافتم و در ادامه حالا 1 زنجیره میزنم، نخ اضافم رو اینجا قطعش کنم و میام روی دسته 6 تایی بعدی. دیگه به این پایه بلند کار ندارم. رو دسته 6 تایی بعدی پایه اولش رو رها میکنم، در فضای پایه دوم با 2 تا پایه بلند نیمه، 1 ادغامی، 1 2 زنجیره، پایه بعد رها، درون فضای پایه بعد 2 تا پایه بلند نیمه، 1 ادغامی، 1 2 زنجیره، پایه بعد رها، در فضای پایه آخرم 2 تا پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، حالا 1 زنجیره. به این شکل. خب به این شکل من رنج رو به انتها رسوندم. در پایان رنج ادغامی آخر 1 زنجیره بست میزنم به اولین پایه ادغامیم و 1 زنجیره نخم رو قطعش میکنم. خب برای شروع رنج نهم با رنگ جدید، آبی کم رنگ برای من هست، نخم رو وصل میکنم. ببینید بافتمون رو از روی یکی از این قسمت هایی که 6 تا پایه بلند داشتیم و روش 3 تا پایه ادغامی بافتیم، از روی ادغامی اولش بافتم رو به این صورت شروع میکنم، 1 زنجیره میزنم. خب این 1 زنجیره برای من حکم 1 پایه کوتاه رو داره و حالا میام درون 1 زنجیره هم بهش میزنم. خب حالا میام درون فضای زنجیره کنارم 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند که بافتم، حالا دور پایه ادغامی قطعش کنم دیگه، دور پایه ادغامی به صورت برجسته از روی 1 پایه دوبل میبافم. 2 بار نخسر قلاب گرفتم، به این صورت قلاب رو وارد میکنم، به صورت برجسته از رو عذر میخوام 1 پایه دوبل میبافم. حالا در ادامه 1 2 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ ابتدایی پایم رو اینجا میگیرم، با 1 پایه بست اون رو تبدیلش میکنم به 1 پایه پیکوت به این صورت و در ادامه 2 بار نخ سر قلاب، دوباره دور همین پایه ادغامیم رو میگیرم، 1 پایه دوبل دیگه همینجا میبافم. پس شد روی پایه ادغامیم 1 دوبل، 3 زنجیره، 1 پیکوت، 1 دوبل همونجا بافتم. خب حالا میام توی فضای کناریم 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3، 1 زنجیره. ببینید این شد شکل بافتمون. دور پایه ادغامیم به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم، دور ادغامی بعدی هم به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه، 1 زنجیره. خب و حالا میام توی فضای بعدی بافت دیگه در این به بعد تکرار میشه. 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. دور پایه ادغامیم 1 پایه دوبل میبافم به صورت برجسته از رو 1 2 و 3 تا زنجیره، اون رو تبدیل میکنم به 1 پایه پیکوت، دوباره دور همین پایه رو میگیرم و به صورت برجسته از رو 1 پایه دوبل دیگه میبافم. تو فضای زنجیره بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند که بافتم، حالا
یک زنجیره میزنم، پایه بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و بافتم رو به این شکل دور تا دور کارمون تکرارش میکنم. خب دوستان این پایان رج هفتم هست. من بست زدم به اولین پایه کوتاه یا همون زنجیره اولم و نخم رو قطع کردم. برای شروع رج هشتم با رنگ شماره 2 که برای من زرد رنگ هست، بافتمون رو ببینید پشت کارمون این قسمت این زنجیرهای رها شده زرد رنگ توی رنگ هم رنگش، یعنی خب حالا هر رنگی که بافتید الان با همون رنگ نخمون رو میایم وصلش میکنیم و روی هم 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. 3 تاش به عنوان یک پایه بلند، 2 تاش به عنوان فاصله. دوباره توی همین فضا میام یک پایه بلند میبافم به این شکل. خب و 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. حالا این قسمت که پایه بلندها و دوبل و پیکوت داشتیم پشت بافتمون، ببینید این پایه آبی رنگ که من بافتم که پایه دوبل هامون بود، به این صورت اینجا این رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره. این بافت دیگه تکرار میشه. حالا این قسمت روی بافت زرد رنگم، زنجیره های زرد رنگ، یک پایه بلند، 1 2 زنجیره، همینجا یک پایه بلند دیگه میبافم. ببینید این وقتی که میاد این روی کار به این صورت از اینجا مشخصه و در ادامه 1 2 زنجیره میزنم روی قسمتی که پای دوبل هام رو بافتم. این پشت کار 2 تا نخ پای دوبلم رو میگیرم و یک پایه، اجازه بدید کامل بگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم روی این قسمت پایه های زرد رنگ رها شده، یک پایه بلند، 2 زنجیره و یک پایه بلند همینجا، 2 تا زنجیره میزنم. این قسمت پشت نخ پای دوبل هام رو میگیرم پشت بافت، یک پایه کوتاه میزنم، 1 2 زنجیره بافتم رو تکرار میکنم. ببینید این میشه پشت بافتمون. روی کارمون رو که بیاریم پایین، بافت زرد رنگمون از اینجا مشخص میشه. خب من رج رو به این شکل به اتمام رسوندم. در آخر 2 تا زنجیرم رو هم زدم، میام بست میزنم به زنجیره سوم از این 5 تایی که داشتیم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم. این پایان رج هشتم هست. برای شروع رج نهم با همین رنگ ادامه میدم. با یک بست کارم رو به فضای زنجیره‌ای میرسونم. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه، یک پایه بلند نیمه دیگه کنارش میبافم، همه رو با هم یکی کردم، یک ادغام میبافتم، 1 2 زنجیره میزنم دوباره توی همین فضا با 2 تا پایه بلند نیمه یک ادغامی میبافم، 1 2 زنجیره دوباره توی همین فضا یک بار دیگه تکرارش میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه همه رو یکی میکنم، 3 تا زنجیره فاصله داره. ببینید 3 تا پایه ادغامی توی این فضای زنجیره این بافتم. در ادامه بافت 1 2 زنجیره میزنم، میام روی این پایه کوتاهی که اینجا داشتم یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 زنجیره و دیگه بافتم رو تکرار میکنم. درون فضای زنجیره‌ای با 2 تا پایه بلند نیمه، یک ادغامی، 2 تا زنجیره و این بافت رو توی همین فضا میام دوباره دیگه تکرار میکنم به این شکل. 3 تا ادغامی میبافم توی فضای 2 زنجیره‌ایم که بینشون 2 تا زنجیره فاصله است. 3 تا ادغامیم رو که بافتم 1 2 زنجیره میزنم روی پایه کوتاه رج قبلم، یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، میام تو فضای زنجیره بعدی بافت پایه ادغامیام رو تکرار میکنم. این میشه شکل بافتمون. خب برای شروع رج دهم من با یک رنگ بنفش کارمون رو ببینید شروع میکنیم از این پایه کوتاهی که اینجا داشتیم تو فضای سمت چپش اینجا قلاب رو وارد میکنم و نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. خب
خب و میام دور پایه برجستم رو پایه ادغامی از این دسته به صورت برجسته از رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم و توی فضای زنجیره‌ایش میام حالا 3 تا پایه بلند ساده میبافم. 1 2 و 3 به این صورت. و حالا این به پایه ادغامی وسط که رسیدم، ببینید 2 تا پایه است دیگه، 2 تا پایه بلند نیمه، این 1 و این 2. روی اولیش یک پایه بلند ساده میبافم. خب و 1 2 3 زنجیره اون رو تبدیل میکنم به یک پایه پیکوت. حالا روی این پایه ادغامی، پایه دومش، یک پایه بلند ساده هم اینجا میبافم به این شکل و روی در فضای بعدی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 به این شکل. دور پایه ادغامیم حالا یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. ببینید کار به این شکل در اومد. روی ادغامی اول و دوم هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم. خب توی فضای زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه، یک زنجیره. به این پایه کوتاه کار ندارم، میام توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم، دور پایه ادغامیم رو میگیرم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. دوباره توی فضای زنجیره‌ای اولین فضا 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. نخام رو همزمان گرفتم که تمیزکاری کارم رو انجام بدم. به پایه ادغامی وسط که رسیدم، یک پایه بلند، 1 2 3 زنجیره تبدیل اون به یک پایه پیکوت و روی همین ادغامی پایه دومش یک پایه بلند ساده دیگه میبافم و میام توی فضای زنجیره‌ایم 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. دور ادغامی یک پایه بلند و این رو هم بچینم. در فضای زنجیره‌ایم یک پایه کوتاه، یک زنجیره. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و بافتم رو به این شکل تکرارش میکنم. اون رو ادامه بدیم. خب من رج رو به پایان رسوندم، نخم رو بس زدم و قطع کردم. این پایان رج 10 هست. برای شروع رج 11 با رنگ شماره 1 یا رنگ اولمون کارمون رو ببینید از پشت بافتمون قرار هست شروع کنیم. ببینید این قسمت ها، این پایه زرد رنگ که اینجا داریم، پایه هایی هست که این طرف ادغامی بافته بودیم، حالا پشت کار رو احتیاج داریم. خب از روی اولین پایه زردی که اینجا داریم پشت بافتمون، نخمون رو وصلش میکنیم و 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4. 3 تاش به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. حالا میام قسمت بعدی، این وسط بافتم اینجا رو میگیرم و این 2 تا نخی رو که اینجا دارم یک پایه بلند هم اینجا میبافم، یک زنجیره برای فاصله میزنم و سمت دیگه بافت نخ زرد رنگ رو بافتم، ادغامی های زرد رنگ 2 تا نخش رو میگیرم و یک پایه بلند هم به این شکل اینجا بافتم. شد 3 تا پایه بلند که هر کدوم یه دونه زنجیره فاصله داره. حالا 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت میخوام پایه بلند ببافم به طوری که هم از درون پایه پیکوت من رد بشه، هم از درون این فضای یک زنجیره. نخ سر قلاب، از درون پیکوت قلاب رو وارد میکنم و درون فضای یک زنجیره‌ای بنفش رنگم نخم رو رد میکنم، یک پایه بلند میبافم، 1 و 2 تا زنجیره میزنم، دوباره همینجا میام یک پایه بلند میبافم از درون پیکوت و
پایه فضای زنجیره بنفش رنگم. خب یک پایه وی شکل به این شکل. حالا 1 2 زنجیره میزنم، میام پشت بافتم رو 2 تا نخی رو که اینجا دارم میگیرم اینجا. خب یک پایه پیکوت میبافم. ببینید طوری هست که اصلا روی کار من نخ سفیدم مشخص نیستش. یک زنجیره میزنم، دوباره قسمت بعدی 2 تا نخ وسط رو میگیرم زرد رنگ، یک زنجیره میزنم، سمت دیگه به همین شکل نخش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. حالا 2 تا زنجیره. ببینید روی کار رو دوستان رنگ سفید هم مشخص نیست، به این دقت داشته باشیم. و در ادامه پایه بلند میخوام ببافم. از درون پایه پیکوت قلاب رو رد میکنم و درون فضای یک زنجیره بین پایه کوتاه ها اینجا یک نخ میگیرم و یک پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، دوباره همینجا یک پایه بلند دیگه میبافم به این شکل، 2 تا زنجیره میزنم و دیگه بافتم رو تکرار میکنم. ببینید این روی کاره، این هم پشت بافتمون هستش. به این ترتیب اون رو دور تا دور کار تکرارش کنیم. خب من رج رو به انتها رسوندم. در پایان رج 11 2 تا زنجیرش رو که زدم میایم بست میزنیم به 1 2 3 سومین زنجیره از اون 4 تا زنجیره شروع رجی که بافته بودیم. حالا برای شروع رج 12 با همین رنگ ادامه میدم. با یک بست درون فضای زنجیره کنار میشم، یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره تو فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره میزنم. این فضای بعدی که قبل از فضای وی شکلمونه اینجا باید گوشه بافتمون باشه، این فضا رو رها میکنم. خب دوبار نخ سر قلاب، این فضا رها، تو فضای وی شکلم میام یک پایه دوبل نیمه میبافم، یعنی 2 تا مرحله اولش رو میرم، مرحله آخر رو نگه میدارم. میخوام پایه ادغامی ببافم، 2 تا دوبل نیمه دیگه هم اینجا میبافم، این 2 و 3. حالا 4 تا نخ دارم، همه رو با هم یکی میکنم، یک پایه ادغامی بافتم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و با 3 تا دوبل نیمه دیگه توی همین فضا میام یک پایه ادغامی دیگه میبافم. خب این دومی و این هم سومیش، همه رو با هم یکی میکنم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم. ببینید توی همین فضا 2 تا بافتم، حالا یه پایه ادغامی دیگه هم همینجا میبافم، اون رو تکرار میکنم با 3 تا پایه دوبل نیمه، در آخر همه رو با هم یکی کردم. این گوش یکی از گوشه های بافتمون هستش. حالا 2 تا زنجیره میزنم، این فضای بعد رو رها میکنم، تو فضای بعدیش یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره تو فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 زنجیره. فضای بعدی قبل از این پایه وی شکل هم یک پایه کوتاه بافتم، شد 3 تا پایه کوتاه. خب حالا کوتاه سومو که بافتم، 1 2 3 تا زنجیره توی این فضای وی شکلم دیگه چیزی نمی بافم، میام توی فضای بعدی یک پایه کوتاه، 2 تا زنجیره میزنم. خب و در فضای بعدی یک کوتاه، 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره. حالا این قسمت دوباره توی این فضا میخوام بافت پایه دوبل هام رو برم و ادغامی ببافم. این پایه رو رها میکنم، میام درون این فضا با 3 تا دوبل نیمه یک پایه ادغامی میبافم یا یک خوشه میبافم، 1 2 3 اینجا.
دوباره دیگه اینجا اون رو تکرار کنیم درست مثل این قسمت. خب ببینید به این شکل من این قسمت رو هم کامل 3 تا پای ادغامی بافتم، 3 تا زنجیر فاصله بین هر کدومشون، ادغامی سوم رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم، این فضای زنجیره ای رو رها میکنم، تو فضای بعدی میام 1 پای کوتاه 2 زنجیره، فضای بعدی 1 پای کوتاه 2 زنجیره، فضای بعدی 1 پای کوتاه. حالا به این فضای وی شکلم که رسیدم 1 2 3 زنجیره میزنم، این فضا رو نبافته رها، تو فضای بعدیش 1 پای کوتاه 2 زنجیره، فضای بعدی 1 پای کوتاه 2 زنجیره، فضای بعدی 1 پای کوتاه 2 زنجیره. حالا این فضا رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی با 3 تا پای دوبل نیمه 1 پای ادغامی میبافم و 1 2 3 تا زنجیر فاصله میذارم، اینجا رو مثل دقیقاً این قسمت تکمیلش میکنم. ببینید این شکل بافتمون هست. این قسمت حواسمون باشه یه دونش رو مثل اینجا خوشه کردم، یه دونه دیگر رو نبافته رها کردم. دور تا دور کار بافتم رو تکرار میکنم. خب این هم از پایان رج 12. برای رج 13 دوباره با رنگ سومم که رنگ صورتی رنگم هست بافتمون رو از قسمت گوشه کارمون این فضای زنجیره قبل از پای ادغامی ها اینجا، خب نخم رو وصلش میکنم و 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 به عنوان اولین پایه بلندم و میام همینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم 1 و 2 به این شکل که رو هم شد 3 تا پایه بلند. میام توی فضای بعدی که میشه فضای زنجیره‌ای بعد از ادغامی، اینجا 4 تا پایه بلند میبافم 1 2 حواسم نبود نخم رو اینجا قطع کردم بعد بره پشت بافت 2 3 و 4. حالا اینجا میام 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 توی فضای بعدی بعد از ادغامیم 4 تا پایه بلند هم اینجا میبافم 1 2 3 4. به پایه ادغامی هم کاری ندارم و بافت رو ادامه میدم. تو فضای زنجیره بعد از ادغامی 3 تا پایه بلند میبافم 1 2 و 3. خب این گوشه بافتمون شد. حالا در ادامه بافتمون تو فضای زنجیره ایش ببینید این فضاهای زنجیره‌ای که اینجا داریم، تو فضای زنجیره اول 2 تا پایه بلند 1 و 2. تو فضای زنجیره بعدی 2 تا پایه بلند 1 و 2. به فضای 3 زنجیره ایم که رسیدم اینجا. حالا این فضای 2 زنجیره وی شکل رج قبل که رها کرده بودیم از اینجا به این شکل با هم میگیرم و 5 تا پایه بلند اینجا میبافم 1 2 3 4 و 5. بست میزنم تو پای بلند اول و تبدیل میکنم به یک پای ذرتی و تو فضای زنجیره بعدی بافت رو تکرار میکنم. همش فکر میکنم باید زنجیره بزنم ولی خب اینجا زنجیره نداره. 2 تا پایه بلند میبافم تو فضای بعدی 2 تا پایه بلند 1 2. حالا به فضای ادغامیا و فضای خالیشون که رسیدم تو فضای اول قبل از
پایه ادغامیم 3 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3. به ادغامی کاری ندارم. تو فضای بعدی 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. حالا 3 تا زنجیره. 1 2 3. تو فضای زنجیره بعد از ادغامی 4 تا پایه بلند. 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره آخر از ادغامی ها 3 تا پایه بلند هم اینجا می بافم. 1 2 و 3. به این شکل. و دیگه بافتم تکرار هست تو فضای زنجیره‌ای بعدی 2 تا پایه بلند. 1 2. فضای بعدی 2 تا پایه بلند. 1 2. حالا به فضای زنجیره‌ای که 3 زنجیره‌ای و فضای 2 زنجیره رها شده دو رج قبل با هم میگیرم. 5 تا پایه بلند میبافم. اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم، تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. توی فضای زنجیره‌ای بعدی 2 تا پایه بلند، فضای بعدی 2 تا پایه بلند و دیگه بافتم رو تکرار میکنم. به این قسمت رسیدم 3 تا 4 تا 3 زنجیره 4 تا 3 تا و تکرار بافتمون به این شکل بافتمون در میاد. اون رو دور تا دور کارمون تکمیلش کنیم. خب این هم از پایان رج 13. برای شروع رج 14 با رنگ سفیدمون دوباره کارمون رو ادامه میدیم. از فضای گوشه بافتمون قلاب رو وارد میکنیم، نخمون رو وصل میکنیم، یک زنجیره میزنم و همینجا 2 تا پایه کوتاه، 1 2 زنجیره، 2 تا پایه کوتاه همینجا. این بافت گوشمون هست. 1 و 2. خب حالا بافت رو ادامه میدم با پایه کوتاه. 1 2 3. میخوام این پیکوتمون رو دوباره اتصال بدم و 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه که بافتم، اتصال بعدی یعنی پایه کوتاه بعدی همزمان پیکوتم رو میگیرم، قلاب رو داخل پیکوت میکنم، از روی پایه کوتاه بعدی نخ میگیرم و به این صورت یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 تا پای کوتاه که بافتم، پای کوتاه بعدی همزمان از درون پیکوت قلاب رو وارد میکنم، روی پای کوتاه بعدی وارد میشم، نخ میگیرم، یک پای کوتاه میبافم. الان باید 6 تا پایه برام مونده باشه. روی هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. پس ببینید دوستان، غیر از بافت گوشه 6 تا پای کوتاه پیکوت رو میگیرم، یک کوتاه، 9 تا پای کوتاه با پیکوت یک کوتاه و 6 تا پای کوتاه. دوباره به فضای گوشه رسیدم، بافت گوشه تکرار میشه. 2 تا پایه کوتاه، 1 2 زنجیره و 2 تا پایه کوتاه همینجا میبافم و بافتم رو ادامه میدم روی 6 تا پایه. 1 پایه کوتاه، 2 3
4 5 و 6. حالا پایه پیکوت رو میارم روی پایه کوتاه بعدی، نخ میگیرم، یک پایه پیکوت بافتم. خب و همین شکل اون رو تکرار میکنم روی 9 تا پایه هر کدوم یک کوتاه و اتصال پیکوت 6 تا پایه کوتاه و بافت گوشه کارمون. ببینید به این شکل. و 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 به عنوان پایه بلند. شما میتونید پایه بلند ساده شورج هم استفاده کنید. 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم، رو هم شد 5 تا پایه زنجیره، 1 پایه بلند و 2 تا زنجیره. حالا همینجا میام یه دونه پایه بلند میبافم، تو فضای گوشه بافتم هستم و بافتم رو ادامه میدم روی همه پایه هام، هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافم. پس این رنج فقط بافت پایه بلند رو داریم. نخ اضافم رو هم میگیرم و پایه بلند میبافم، اون رو ادامه بدم. دخترها ممنون میشم که اگه از ویدیو خوشت اومد اون رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب داشته باشید. خب من این رو ادامه میدم بافت پایه بلند تا برسم به گوشه بافتم. به این ترتیب من پایه بلندام رو که بافتم، دوباره به گوشه بافتم که رسیدم، یک پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره و همینجا یک پایه بلند دیگه بافتم رو از روی اولین پایه کوتاه ادامه میدم، روی هر کدوم از پایه ها یه دونه پایه بلند میبافم و در گوشه دیگه کارم هم که بافت گوشه رو تکرار میکنم. به این شکل میشه شکل گوشه بافتمون. این روش رو دور تا دور ادامه بدیم. خب من رج رو به انتها رسوندم، بستم، نخم رو قطعش کردم. با رنگ سفیدمون کارمون رو از فضای زنجیره گوشه شروع میکنیم، نخمون رو وصلش میکنیم. همینجا یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه روی پایه بعدی اجازه بدید نخم رو خود کشیده تر بگیرم، یک پایه کوتاه بافتم. پایه بعدی به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، بعدی یک کوتاه، بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، 1 2 3 4، بعدی یک کوتاه، بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو. خب اینجا رو ببینید، 1 2 3 4 5، من 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم و از بافت گوشه که کار ندارم. از اینجا 1 2 3 4، این 5 تا هم پایه کوتاه بافتم. خب ببینید پایه بلند برجسته از روی آخر رو که بافتیم درست مساوی میشه با پایه‌ای که روش پیکوت بافته بودیم. خب حالا پایه بعدی یک پایه کوتاه، پس شد 5 تا پایه بلند برجسته از روش، 6 تا پایه کوتاه. حالا میام روی پایه بعدی رو میگیرم، به صورت برجسته از رو 5 تا پایه بلند یک جا میبافم. میخوام اون رو تبدیل کنم به یک پایه ذرتی یا پاپکورن. 3 4 و 5 به این شکل. 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو که بافتم، میام به پایه اولش یک بست میزنم، یک پیکوت بافتم. دیگه اینجا من زنجیره نمیزنم، میام
در ادامه بافتم روی پایه بعدی یک کوتاه، بعدی یک کوتاه، روی پایه بعد دوباره با 5 تا پایه بلندم یک پایه ذرتی می بافم. 1 2 3 4 و 5. اون رو تبدیل می کنم به یک پایه ذرتی با یک بست. دیگه زنجیره نمیزنم. روی پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه، پایه بعد رو میگیرم اینجا 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. خب به این شکل 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم، تبدیلش کردم به یک پایه ذرتی، زنجیره دیگه نمیزنم و از روی پایه بعدیش شروع میکنم. یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، بعدی یک کوتاه، یک بلند برجسته از رو، یک کوتاه. اون رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. خب من رج رو به این پایه هام رو بافتم. ببینید اگه دقت کنید این پایه بلندم برجستم درست مماس با این پایه پیکوتم افتاده و 1 2 3 4 5 تا پایه بلند برجسته از رو دارم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه دارم، درست مثل بافتی که این سمت داشتم. این ور رو هم تکرار میکنم و میام درون فضای گوشه یک پایه کوتاه، دو زنجیره و یک پایه کوتاه میبافم و بافتم رو دیگه تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند، یک پایه کوتاه، یک پایه بلند و اون رو دیگه ادامه میدم. این شکل گوشه بافتمون هست. اون رو به همین روشی که این قسمت بافته شده تکرار میکنم دور تا دور بافتمون. برای شروع رج 17 با رنگ آبی از فضای زنجیره‌ای گوشه بافتمون رو شروع میکنیم. یک زنجیره همینجا میزنم، 2 تا زنجیره عذر میخوام به عنوان یک پایه متوسط و یک پایه متوسط همینجا کنارش میبافم. 1 2 تا زنجیره توی همین فضا 2 تا پایه متوسط میبافم. تقریبا حاشیه پرکاری داشت به این شکل. و حالا روی این 2 تا پایه کوتاهی که دارم هر کدوم یه دونه پایه متوسط میبافم. 1 و 2. روی پایه برجستم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، روی پایه کوتاه یک پایه متوسط، روی پایه بلند یک پایه یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. روی متوسط یک پایه کوتاه متوسط، روی پایه کوتاه یک پایه متوسط. یک لحظه حواسم پرت شد. روی پایه برجسته یک پایه بلند برجسته از رو. این رو تکرار میکنم. یک متوسط، یک بلند برجسته از رو، یک متوسط، یک پایه بلند برجسته از رو. پس روی کوتاه ها همه یک متوسط، یک متوسط. روی پایه ذرتی یک تیکه بالاش رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند میبافم. دوباره روی 2 تا پایه کوتاه هایی که دارم هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. روی پایه ذرتیم دورش رو میگیرم، یک پایه بلند به صورت برجسته از رو و این بافت رو دیگه تکرار میکنم. روی کوتاه ها هر کدوم یک متوسط، ذرتی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، روی کوتاه یک متوسط و این رو تکرارش میکنم. خب میشه شکل بافتمون. دوستان این روش بافت رو ما تکرار میکنیم تا برسیم به گوشه بافتمون. به گوشه بافتمون که رسیدیم درست مثل
بافتی رو که اینجا رفتیم تکرار میکنیم، یعنی 2 تا پای متوسط، 2 زنجیره، 2 تا پای متوسط و روی پای کوتاه که هر کدوم 1 متوسط، روی پای بلندهای برجسته از رو و ذرتی ها هر کدوم 1 پای بلند به صورت برجسته از رو میبافیم. کاملش کنیم. خب من رج رو به انتها رسوندم. برای شروع رج 18 با رنگ صورتی بافتم رو شروع میکنم. از قسمت گوشه کارم نخم رو وصلش میکنم، 1 زنجیره و همینجا میام یه دونه پای کوتاه میبافم، 1 2 بافت گوشه زنجیره و 1 پای کوتاه همینجا. حالا برای شروع ادامه کارم روی همه پایه ها از اولین پایه شروع میکنم و روی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه، در واقع ساده بافی داریم این رج رو. 1 پایه کوتاه میبافم روی هر کدوم از پایه ها تا برسم به قسمت دیگه بافتم. این رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. به گوشه بافتمون که رسیدیم 1 پای کوتاه، 2 زنجیره، 1 پای کوتاه میبافیم و دوباره بافتمون رو از روی اولین پایمون شروع میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یه دونه پای کوتاه میبافیم. همونطور که گفتم این رج پایانی بافتمون هست. میشه گوشه بافتمون به این شکل در میاد. رج رو به انتها برسونیم و کامل شده بافتمون رو با هم ببینیم. خب دوستان من کار رو به اتمام رسوندم. یک موتیف بسیار جذاب و زیبایی شده. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم خوشتون اومده باشه. من هنوز این کار رو سوزن کشی نکردم، میتونید اون کار رو انجام بدید و اینکه لایک و سابسکرایب یادتون نره. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید و همچنان امیدوارم که با من در ویدیوهای بعدی هم همراه باشید تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.